سلام، خوش اومدید به همین گیم شو و یه قسمت باشکوه دیگه از بازی زلدا Tears of Kingdom که توی قسمت قبلی توی منطقه هستیم که داریم کم کم قدرت‌های مختلف یاد می‌گیریم. توی قسمت قبلی قدرت فیوز کردن یا ترکیب سلاح‌هامون رو یاد گرفتیم که بعد البته از اولترا هند هم که برای ساخت و ساز استفاده میشه خیلی اسپای کردیم که اینا به ما کمک کردن ما خودمون رو تا اینجای کوه برسونیم و حالا قدرت بعدمون توی اون معبدیه که بالای کوه است و احتمالاً بعد توی محیط برفی هم رد شد، از رنگش معلومه. بنابراین حالا میرسیم اونجا میبینید که باز یه سری ویژگی‌های دیگه بازی که وقتی می‌خوایم وارد محیط برفی بشیم چه کارهایی باید بکنیم. یه چند تا نکته هم توی کامنت‌ها دیدم، یکی در ارتباط با اسم بازی که Tears of Kingdom، خودشون بچه‌ها تایید کردن که Tears of Kingdom به معنای اشک یا گریه است. خب گریه همون فعل اشک ریختن دیگه و تایید کردن. البته من یه نگاهی که کردم چون که بچه‌ها دیدم گفته بود این معنی تکه های پادشاهی میده، من رفتم اینو زدم تو اینترنت، ظاهرا توی این بازی کلمه تیرز سه تا معنی میده، یکی ترز، یکیش تیرز یعنی عشق، یکیش ترز یعنی تکه، اون یکیش دیگه واقعا نمیدونم چه، نگاه نکردم چیه چون اسپویل میشه آدم دیگه. بنابراین خودشون قبل از عرضه بازی کلمه اشک یا گریه رو تایید کردن که اینجا معنی، و اگر دقت کرده باشید زلدا یه چیزی یه قطره مانندی پیدا میکنه که همون اشک دیگه، قطره اشک. این یه موضوع. یه موضوع دیگه دیدم بچه‌ها گفته بودن همین نور بازی زیاده. ببین بچه‌ها الان این بازی، بازی‌های نینتندو کلاً چیزی به اسم، تا اینجایی که ما اومدیم چیزی به اسم چیز ندیدیم اینکه برم تو منو چی میگن نورشو عوض کنم، نورشو نمیشه اصلا عوض کرد. خب و اگرم بخوایم عوضش کنیم این دورهایی که فضا تاریک خراب میشه، اون اول بازی نورش کلا زیاد بود خب و کارش هم نمیشه کرد. خب الان عالیه. حالا تو قسمت قبلی ما رسیدیم به اینجا و این جونورا کوچولو هم اومدیم اینجا تبریک شدیم پیش دوستاش، بهمون کوراکسید داد. حالا ما میخوایم ادامه بدیم. اینو قسمت قبلی ساختمش، ببینیم از دوباره میتونیم استفاده کنیم از این. ببین مثلا اینجا ریل قطار خراب شده، یه فکر نکنم بتونیم از این ریل استفاده کنیم. آیا ریلی رو زمین هست که بذارم روش درست شه؟ نه. خب شاید باید یه چیزی بسازیم که تک باشه، یعنی نه مثلا اینو یه دونه چیز بزنیم روش. ببین ایناست که موضوع رو جالب میکنم. باید ببینیم چیکار میخوام. ببین اینو میاریم، اون رو ریل به دو تا چیز نیاز داره، ولی وقتی این باشه به یه دونه نیاز داره. وایسا بعد بچرخونه بنش، بعد وسطش باشه قشنگ. حالا نمیدونم بزنه میشه خودمش فصل کنم به اونوریه، اگه بشه واقعا عالیه. خداییش وسطش اول باید رد کنم، اینه واقعیت. واسه وسطش رد کن بعد بچرخونش. حالا حتی اشتباهی کردم درستش کنم. الان این صاف وای میسه. خب نه اینه، این کاراست که خوشم میاد. حالا اینو بکنیم، اینو بیاریم بزنیمش اینجوری، آرو بگیر، موتور رو بعد اینوری کنیم دیگه. حالا بپر روش. خب بچه‌های خوب، نه وایسا اینو یه چیزی بردار که هیچ وقت مثلا با یه چیزی ضربه نزدید که این بشکنه. آلا بو! خیلی خوبه بچه‌ها این کارا، خیلی خوبه. الان برمیگره، الان خاموشه برمیگره. بابا کن ببین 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 برمیگره الان. خب نه نه رو نه رو وایسا نه نیازش داریم. وایسا یا این لایه بیا بیرون. خیلی باحاله راه حلایی که زدیم بسه. خب حالا اینجا کجاست؟ چرا دابل جامپ نداره؟ من دابل جامپ میخوام مثلا دوتا میزنم کار نمیکنه.
زونای چارجر رو بعد داشته باشیم دیگه، برای این کارهایی که انجام میدیم. او یه دونه جعبه هم اینجا داری؟ پورتبل پات. الان ما بتونیم اینجا یه دونه بزنیم پات، بعد آشپزی کنیم اگه بخوایم با این پورتبل پات ها. اوکی حالا چجوری بریم بالا؟ ببین ما میتونیم برای اینکه بتونیم بریم برسیم به اون معبد آخریه، اینجا این درخت ها رو قطع کنیم و بعد یه چوب بلند درست کنیم، عروش بریم بالا پل بزنیم، ولی بعد خیلی بلند باشه چوبه. برو بریم تا چند تا بزنیم در این یه دونه، این دوتا، بعد همه این کنده ها رو به هم وصل کنیم. نریا وایسا، ببین بزنیم تا چند تا چوب میشه به هم وصل کرد. خب بچسبون بهش اتچ. نه یکی دیگهش اونم بردار، این هم بزنی، سیبار هم برمی داریم. میاریم به اینجوری میزنیمش اینجا. نه اینجوری نه عیزه بارم. خب این معنی یه حالت پل گنده درست کردیم دیگه، بعد میایم این پل گنده رو کامل میاریم تو آسمون. آه مثل که نمیشه آه، اجرو باید بچرخونمش. چرا نمیذاری؟ چرا دیگه؟ آره برو بالا. هر کاری رو آروم انجام بدی این از قواعد فیزیک پیروی میکنه این بازی. حالا این چوب به نظرم به اونم میتونه برسه، برای خیلی ریسکیه بیافتیم و همه رو از اول بریم. خدایشو بریم میارمش بالا، بعد ال دو میزنم که صافش کنه. خب اله یا اینم برفی آر کرد. این یه راهیه که مثلا شاید خیلی نکنن این کارو، ملت برن مثلا چه میدونم یه وسیله پرنده بسازم یا پرواز کنم از سمتش. حالا خب من گفتم الان بخوام یه وسیله پرنده بسازم چیز میشه، نمیتونم کنترلش کنم. الان ببین دما سبز داره، سر داره یخ میزنه، اگه از یه حدی بگذره شروع میکنه به چیز شدن. دو تا راه شما وجود داره براتون که تو فضاهای سرد مثل این برید جلو. یکیش اینه که لباس بیشتر بپوشید، یکیش اینه که غذاهای تند بخورید. ببین این غذا بود، بذار الان اینو بخورمش. نه وایس الان میمیرم، وایس زود باش. نه این یه چیز دیگه است، این مخصوص هوای سرد نیست، مخصوص هوای گرمه. بذار خودشو بخوریم، خودشو بخور ببینم. بازم سرش گرمش نشد. نه نوشته این اتک پاور شما رو توی جایی که هوا گرمه میبره بالا. مگه هوا گرم داریم مگه تو این بازیه؟ والا من به اونجاش نرسیدم تو نسخه اولش، بعد تو هوای سردش بودم. حالا ما نمیتونیم اینجا باشیم، برو بریم. الکی زور زدی امیر، اینم راه اومدی. این الان هم تو دمیج بهمون داره میزنه. بایستا بایستا این چیه؟ یه گوشتی هم به دست بردیم. حالا با این هم میتونیم بریم غذا بپزیم. این چیه؟ اینو بکنم یه معماست. نه باید بچرخه. وای داره جونمونو کم میکنه. اومدش. ها
تو من پیدا کردی، من کراک هستم. ولی تو هستو نیستی، اما منو میبینی؟ من نمیدونستم یه نفر مثل تو که یه آدم عادی هستی میتونی بچه های جنگل رو ببینی. اینا بچه های جنگل هست. خب اگه هستو رو دیدی لطفا اینا رو بهش برگردون. پس هستو کسیه که بعد کراکسیتا رو بهش بدیم. دوست من، دوستای من توی مکانهای مختلفی گم و گور شدن، پس بایستی چشماتو باز کنی و به دنبالشو میگردی. خب ما باید بریم پایین، بذاریم پایین هم بریم ببینیم این چیه. حتی اونم اشتباه بزرگ میتونه باشه البته، ولی خب بهتر از اینه که اینجا یخ بزنیم، چون این داره الان ما رو میکشه. ببین درست شد، همین اومدم پایین دماغم اومد بالا ترکم، ولی خب خیلی این کاری که دارم میکنم اشتباهه. باید بریم غذا درست کنیم برای خودمون، میدونی؟ یه غذای تند باید درست کنیم برای خودمون، یه تعدادی. بعد یه چند تا پرنده بزنم گوشتاشون رو برداریم، یه غذای تند درست کنیم، بعد میخوریم. مثلا 5 دقیقه میتونیم تو برف راحت حرکت کنیم، بعد میریم به سمت اون معبده. راهش همینه، چون من الان لباس چیز پیدا نکردم مثلا توی این محیطه. الان ببین بذارم پرنده پیدا میکنم، اون تو هم میتونیم تو غاره بعدش. سناسه نداره مثل هورایزن. هورایزن خوبی داره، سناسه داره، میزنی سری اگه یارو دومی هم میزنی. این دو تا گوشت دیگه، اینا آبیا فلفل، اینا این الان احتمالاً این چیزیه که ما رو میتونه از پایین برسونه به بالا. واسه اینا رو بردارم. خب اصلا نگاه کن الان این اسمش چیه، این سپایسی پپر، این تابلوه دیگه. خب این ستا رو برمیداریم، حالا بخواییم بریم یه غذای مشتی با این چیز درست کنیم. ببینیم یه فلفل و یه دونه فلفل فعلا با یه دونه مرغ قاطی میکنیم، ببینیم چی میشه. بعد اگه بیشترش کنیم تأثیرش بیشتر میشه. بابا استیک، سپایسی پپر استیک، ببین کولد رزیستنس 3 دقیقه بهمون میده. حالا نه نشیم میایم اون 3 دقیقه میده. نه مرغ درسته نخور تو روحت بیروحت. اینو با یه فلفل با یه سیب. خب حالا فعلا اینو بریز توش. الان سیب هم اضافه کردیم به این ترکیبه. وقتی این 3 دقیقه رو میده یعنی کار درست کردی. بیا شد 3 دقیقه و 30 ثانیه و تعداد جونش هم بیشتر شد به خاطر که سیب توش قاطی کردم. خب اوکی حالا آشپزیامونو کردیم، حالا بریم اینجا از همینجا بریم بالا، دوباره بریم مثلا تو اون برفیه فکر کنم از همینجا میشه رفت دوباره. این دوستانمون هم اینجا هستن، اینا چشاشونو برمیداریم، بالاشونو برمیداریم. یا بازم فلفل اینجا هست. اصلا من بار اول که توی بریت آف دی وایلد این قضیه رو دیدم گفتم حاجی این بازی دیگه زده رو دست هر چی، آزادی عمله، برو فلفل پیدا کن. خب الان اعتبار میبسیم بالا دیگه. بله الان من تا میام اینجا سرد میشه، میزنیم میریم توی بخش فودها، اونی که بهمون زده چیز میده. آها کولد رزیستنس. ببین تا دو تا هم میتونیم بخوریم زارا، الان اینم بخورم 6 دقیقه بهمون میده. بس بخوریم ببینیم چی میشه. نشد دابل، وای چه ریدنی کردی امیر. نه بذار این فلفل رو بردارم پس درست میکنم دوباره غذا، مشکل نداره. این یارو اینجاست، این چیه؟ خب اینا رو بردار. وایت چوچو جلی که یه ماده خیلی قلقلکیه و وقتی بهش دست بزنی سرده، فشار دادنش یه حس کمک میکنه که استرستون خالی بشه. خدا همین رو بشه بشه یه فشارش بدی حس استرس خالی کردن میده، و اگه گیر کنه به چیزی منفجر میشه و یه دود سرد ایجاد میکنه. خیلی باحال بود، قلقلکیه. الان میرم بزنیش به اون بی پدر مادرها. ببینید چی کار میکنی. این سربازان کارگر و اون کاپتانه
اونا دارن فقط وظایفشون رو انجام میدن و از اینجا مراقبت میکنن. اون گذشته ها واقعا حیفه که مجبور بودن اینا در برابر سرزمین ما اونایی که بهشون حمله میکنن اینا مراقبت کنن ازش. و واقعا متاسفم که حالا اینایی که یه زمانی به ما کمک میکردن شدن دشمن تو. اینا رو میگه. خب وایسا الان میخوام همین الان این چیزه رو امتحانش کنیم. وایسا ببین بیا اینجا آبو نمیخوام یخه کوش با یه حرکت سرد میکنه این بازی کن و میمیره. تو چی میخوای؟ برو این نه اشتباه نکن با وسیله درستش بزن. خب الان ما اینجا یه دونه چیز داریم باید غذا درست کنم دوباره. ببین یه سیب با 4 فلفل میدم بهش خب که قدرت چیزش افزایش بده کنه. تو حساب کن یه سیب رو با 4 فلفل بپزی ده دقیقه با 1000 پول با آره شد نباید بخوریم پشت سرم باید بزنیم وقتی اون تمام شد بخوریم. او بریم ادامه بدیم. اونجا دوست عزیزمون وایساده. آه اونا اومدن. ببین الان اونا میرن پیش هم دیگه. ببین خورد به اونو یخ کرد. حالا اینو بشه تیر بزن. همه بیشتر هم خوره. واه تو بس که آتیشی هستی آره. بعد اینجا با این دکمه وای رو ای بزنید میتونید سریع تر کاری کنید که این چیزا بیاد دم دسته. پشتشو بزن. کول رزیستنس همون تمام شد. خب این از این بیایم اینجا غذای 10 رو بخور. این یخورم بردار. غذای سپایسی رو هم بردار. حالا ببین دما درست شد دوباره رستیم اینجا. باتوملس کیو یعنی چیز بی نهایت، قاره بی نهایت. اینجا در این جنوبر هست. خب این جنوبر من تیر بعد داشته باشم بتونم بزنمش. خب ببین ما دوتا سلاح داریم که در معرض نابودی هست. اینا رو ببینیم پرت کنیم برای این تیر نرم دیگه. لعنتی. نه دیگه اینجوری کارمون نمیشه. اینا چیه؟ اینا هم جدیده. بامب فلاور یک گل بسیار خطرناک که مواد منفجره تو خودش داره ولی خیلی با آتش یا الکتریسیته خوب جور نمیشه مگر اینکه هدف این باشه که چیزها رو بخوای باش منفجر کنی. خب این بعد تیر داشته باشم بزنم به کسی. تیر رو نمیتونیم بسازیم خودمون ولی یا من بلد نیستم. بذار فعلا بریم. میدم اینجا اگه تیرگی رو بریم میریم سراغ این یارو. اوه این دیگه چه مدلشه. بذارش رو این. این قوی ترین چیزی که دارم. دهنتو زدم. زبون پدر سوختاده بذار تو. بایسه بایسه یه چیز قوی تره دیگه که دارم اینه. ولی نه نگاه کن این چون بلندتره این بهتره. بعد اگه بشه اینو با اینا ترکیبش کنیم شد نوری.
مردم. من میمیرم. سری پاشو. یا اینجا یه غذای خوشمزه بزن. نورانیش کردم. داری دهنه تو بازم. چیز بدرقمیه. بسی بینم. اوه جعبه تو چکمش بود. اوپال بهمون داد و خب اوپال ها قدرت آب تو خودشون دارن، مثلا یه تیر آبی محسوب میشه. لایک استون یه چیز خوبیه برای اکسیر ساختن. حالا بعدا من درستش میکنم. یه دونه دیگه‌ش هم اینجاست. یه دونه سپر داریم اینجا. سپر داریم نداشتیم. داشتیم که. این چیه؟ اوه ببین چی شده. سپر آتشین. سپر آتشین. آبا. اون پدرشو. نمیتونیم اونا رو پرت کنیم واسه؟ اون چیزه رو خورد. اون چیزه که اونجا داشت خود منفجر شد. وای چقدر جالب. خب الان باید من سریع یه چیزی گیر بیارم اینو بزنمش. قوی ترین چیزی که دارم اینه. خیلی جالبه. خب یه بار دیگه پس این کارو بکنیم. میایم اینجا اینو برمیداریم. هولد برو بخورش. یعنی میخوره اونو منفجر میشه. تو شکمش بودا. تو شکمش رفت بعد منفجر شو. یارو خیلی تیرم به همون داد. اوپال این چی به همون میده؟ فلیم امیتر. فلیم امیتر که رفت روی این سپره؟ بکنم میخواست بهمون یاد بده که میتونی با این ترکیبش کنی یه چیز جالب توش در بیاری. خب حالا ما 5 تا تیر داریم. اوه داریم بیم جای جالب. باید خواهد کنیم جای جالب. خب آنجا که نمیخوایم تیرامون حروم بشه بیم با چشم ترکیبش میکنیم. یه دونه هم بیشتر نداشتیم. خب حالا اینو بهش زدیم. حالا بیم رو آتیش. آتیشش میزنیم و تموم. بابول جم. اینا رو بعدا میفهمیم بعد به کی بدیم. حالا الان نمیدونیم. خب برگشتیم بالا. حالا بریم ادامه مسیرمون رو بدیم. خب معبده کجاست؟ بالا هست معبده. باید چوب بگیرم الان بالا. یعنی الان چیه؟ اصول اینجا میریم. از همینجا میریم. اوه اون بالا رو ببین.
اون بالای خبرهای من اول دنبال این معبدم. بذاریم معبده رو بزنیم شاید قدرت به اومده اون کارا رو هم آسان‌تر انجام بدیم. چی؟ اوه میگه چون یخه نمیشه ازشون بری، از جای سنگی برو بالا. خب این یخه همش، این همش یخه. چوب بذارم از دوباره مثل اون دفعه، ولی این مدار خیلی، این اوج، این خیلی بلنده. ببینیم اینجا چیه، شاید یه وسیله بتونیم درست کنیم پرواز کنیم باش. این هم یخه. اینو باید بکشتمش که الان دوباره به آشپزی نیاز داریم، بخاطر که این تموم بشه باید یه غذای دیگه درست کنم. ببین از کجا اومدیم، ما از اون پایین ماینا همجوری راه اومدیم بالا. بایسا جای اینو بذار، چه چیزایی نمیتونیم تکون بدیم. فلفل داریم دوباره. این مثلا از این تیکه که سنگه احتمالا میشه رفت بالا، اینو برای همین گذاشته. برو بالا. چند تا تیر داشتیم؟ تیرامون کمه، بعد با بهترین شکل ممکن روی ناز. ببین اگه این درست کار کنه این انفجاریه رو بزنش بزنیم. آشقا یه دونه دیگه هم بزنیم بهش، بعد میخوام اگه بشه یه دونه دیگه هم به کلش بزن. نمیری با اون یه دونهش. حالا یه گوله نهارم، گوله هایی که به این زدم اینجا موند یا نه؟ نه دست به اونا نزن. اخ رفت چیزای مال ما رو براش، رفت اون چیزای مال ما رو براش. خب دوزمشون این چیزی نیست بعد ازم بکنم تو کلش. بعد یه جونی بخوریم، یه چیزی بعد بخوریم جونمون کمه. و تو هم در بیار این جونم مرگ شده تو کوش. قارچ انداخت برای من، قارچ پخته بهمون داده. آتشیش کردیم. تمام، حالا این شد مال ما. یعنی یه جعبه ستاییه، یه چیز خفنی باشه واقعا. چیز خوب، یه لباس بهمون بده. مسخره، این همه زور بزن برای یه اوپال. خب الان برای من سواله، چجوری ما بریم اون بالا وقتی دور تا دورش یخه؟ خب ببین ما 7 موتور داریم، تنها چیزی که به ذهنم میرسه اینه که یه وسیله درست کنیم که موتورها زیرش باشن، هر باز که کرد همین یه تیکه رو من ببره بالا من میپرم پایین بره دیگه خودشی دیگه اون راه میفته. ولی آخه 4 تا رو نمیشه با هم روشن کرد، بدبختی من اینه. 4 تا موتور چجوری من روشن کنم که همزمان بره بالا؟ به ما یاد نده این کارو هنوز. بساط یا برا، حالا فکر کنم بشه دیگه.
اتچ به چی؟ به یه چیزی میتونه اتچ بشه. به چی؟ آه به یه چیز اتچ شو. آره نمیگیره اینو، بره بالا. آه میگیره. برو بگی برو بالا. آه از یخ نمیتونم برم بالا، از این که میتونم بگیرم برم بالا. این هم یه راه حلی که ما خودمون پیدا کردیم. حالا بذار از اون ورش بریم نگاه کنه تا این راه حل درستش هم هست. یعنی ماموریت ها همیشه یه جوری طراحی میشن که شما راه داشته باشید از جای درستش هم بیاین. بیا اینجا این اوپال هست، اینو بعدا یکم اونا هم بعدا، اون هم که شکست. یه چیز دیگه بعدا، سیب، تیر. تازه از اون زیرای راهی داره که بریم بالا، ولی ما رسیدیم دیگه. اون کاری که میخواستم بکنم کردم. همون اصل کارش هم همینجوری بود، زور چپون هم میتونستی انجام بدی کار رو. بیا این فلینتر رو میزنمش اینجا، بعد با یه چیز آهنی ضربه رو بهش میزنیم. حالا یه غذایی میخوایم بپزیم، یه دونه سیب و یه دونه گوشت این دفعه ترکیب میکنیم با بقیه‌اش هم فلفل. ببینیم چی میشه. این 8 دقیقه سانه، چون فلفلش یه دونه کم زدم. ما الان بیشتر چون هدفمون فلفله، بعد یه دونه ماده بزنیم بعد بقیه‌شو فلفل بزنیم. خب این معبده که قدرت جدید بهمون میده. بریم اول قدرت جدیدو بگیریم. الان یه قدرتی بهمون میدونم اگه درست حد زده باشم میده که کاملا مشکلاتمون رو برطرف میکنه. چی؟ گوتنباخ شراین. ولی پسر خیلی ابهت داره. این رو سویچ واقعا چجوری اینو اجرا کردن خدا میدونه. اون معبد رفتم. آره دیگه گفتم اون اولین معبدی بود که رفتیم. آره درش بازه، میبینی؟ که رفتیم بعد از اونجا ساختیم. اون یه دونشه. دیگه کجا معبد داریم؟ اون چیه؟ آه این دستگاه شانسی هست. یه چیز جالب اینجاست. اینو تریلرهاش دیدیم، حالا صبر ندارم بریم اونو تجربهش کنیم چیه. بریم توی معبد. من طراحش هم عجیبه، انگار یه چیزی اینجوری دو تا دستی اومده جلو رو گرفته. خب دو تا اجدائه، دو تا کله اجدائه، مثلا همون اجدائه که تو آسمونا داره میچرخه برای خودش. آه پس تونستی خودتو برسونی به اینجا، پس دست راست تو بیار جلو. خودشه، از شکلش فهمیدم، از شکلش فهمیدم. این چیز خیلی خوبیه. حالا ببین این چیز جدیدیه. اسند، هر جایی که سقف داشته باشه رو بهش نگاه کنی میتونی بپری بالا. دیگه نیازی سه دو ساعت زور بزنی ازش بری بالا. این ابیلیتی اسند کردنه، به تو اجازه میده که هر چی که بالای سرت باشه رو بهش اسند کنی، بپری بری بالا از اون ورش ببیرون. خیلی به درد میخوره تو جای مختلف. از اسند استفاده کن و لطف این شراین رو دریافت کن، مرحمتش رو دریافت کن. وا اون بالا میخوام بریم الان. اسند ببین، این هم مثلا یه سقفه دیگه. ببین الان میزنی شنا کردیم اومدیم بالا. اگزیت. خواهی بله، حالا اگزیت نزنیم چی میشه؟ فرق هم نمی کنه چه ار رویم بپری، مهم اینه یه سخت بالای سرت باشه. اینو این حرکت رو نینتندو رفته چیز کرده، یه دونه چیز اونجا بود، اینو رفته پتنتش کرده که تو هیچ بازی دیگه هیچ کس نتونه اثبات کنه از این کاره. خیلی بامزه است. گفته ببین ما یه چیزی کشف کردیم، از زیر میزنیم، از همه چی میریم بیرون، هیچ بازی نه این کارو بتونه انجام بده. اوه چه موسیقی. اینو بگی برو بالا. آه نمیشه دیگه. حالا یه سوال برام، کنسل نکنه میتونیم ادامه بدیم این قضیه رو؟ یعنی باز بالاتر هم میتونیم بریم؟ نه دیگه. خب حالا تو چی میگی؟ اسنت چه فایده برای تو داره؟ یه چیز خوشتیب بهش بکوبیم.
نمیدونم بدبختی بعد اینجا بنویسه چی کار میکنه ای بهش بزنیم، بهش یخ بزنیم بعد که یخ زدیم یه دونه چیز شکننده برمیداریم خودش مرد، جا ندارم برای برشتنمون، فقط اینا رو بردار. حالا این چیه؟ بنده رو بزنم؟ اوکی، مثلا الان اینجا نمیتونم برم بالا، ولی اگه اسند بزنم، اسند میکنم. تونستم این سخت برای خودم درست کنم، خیلی باله. ایده احمقانه ای از بیرون وقتی بهش نگاه میکنه، ولی تو بازی حال میده. اینجا مثلا نگاه کن، معماهای متفاوت ایجاد میکنه. حالا بار بریم. خب میشه پشت بندش برم توی اون؟ نه نه بذار این بعد بره. وای میسه؟ خب تا زمانی که من رو اسند بشم وای میسه. بار بریم، چیزای جالبی میشه باشن جانده. هله خب چیزی رو که عدست ندم. نه دیگه اون بالاتر نمیشه رفت، نمیشه، چیزای سفت باید باشه. برا حالت خوب بود، اومدیم بیرو. بکر الان میگه تو آماده برای اون کاره. میبینم که یه قدرت جدید به دست آوردی برای دستت. حالا دری که به سمت معبد زمان هست میتونه به روی تو باز بشه. بله close door update شد. بله قبل از که بریم سمت close door اینجا رو نگاهی میکنیم. می الان میبینید چقدر زود استامینامون تمام میشه. این مراحل ابتدایی رو به چشم همون مثل دث استرندینگ اوایلش بود دهنمون آسفالت میکنه، ولی بعدش انقدر حرفه‌ای میشیم هیچ نمیتونه جون سرعتمون میره بالا دیگه، نه زمین میخوریم نه هیچ چیزی، عین همونه. با زبون برعکس امیر گیم شدم صحبت میکنم براتون. این که استامیناش تمام میشه زود زود بالا اون اوایله، ولی بعد یه حرفه بشیم. الان ببین 2 دقیقه و 40 ثانیه بیشتر وقت نداریم، داره این چیزمون تموم میشه، مجبوریم یه آتیش درست کنم. خب من الان هیچی ندارم که بتونم آتیش درست کنم. یه راه دیگه اینه که یه دونه از اینا رو بندازم. خب نه چرا بسش کردی به این چیره رو بس کرد به این، بزنیم چی میشه. خرابش کردیم، فقط نابودش کردیم. نه اینجوری باید بیایم اینجا و یه دونه بزنم کجا بود اینو اینجور بنداز. آره این باش یه بار شما میتونید آشپزی کنید. خب این دفعه با قارچ ترکیب میکنید، چون با قارچ فل پیا اینو با قارچ ترکیب نکرده بودم. بعد آره دیگه همین کافیه، خوراک قارچ و فلفل. spicy fruit and mushroom mag mix. چه خوشگل شد. ببین چه بال. حالا وقت تموم شد دیگه غذا داریم. حالا اینجا الان دیگه میتونم اسند بزنم دیگه. سسو دیگه نیاز نیست درخت بکاریم. اوه اینو باز کن. ایول لباس ضد سرما بهمون داد. حالا اینو بکنم تنم برو بریم ایم دیگه. دیگه ببین اون افو میبینی یه دونه چیز آبی زیرش داره، اون الان یعنی میزان مقاومت ما در برابر سرما بیشتر شد. الان یه دونه لباس گرم دیگه هم بکنم برم اصلا دیگه سرمون نمیشه. اوه اینجا چه خبره؟ اینجا سیستماتیکیه ببینیم چیه؟ این کار رو نمیتونیم بکنیم، یک کار رو نمیتونیم بکنیم. بپریم اینجا میتونست بنده زیر پاش ها، یه چیزایی دیده بودم تو تریلراش داریم، اینجا میتونست بنده زیر پاش. بعد
دکمهشو نده یاد نده بهمون. اینا رو تو تریلراش هم دیده بودیم. احتمالاً اینو میتونیم سوارش بشیم پرواز کنیم به سمت معبد زمان. نگاه کن اینجا بهمون نشون داده سیستمش چجوریه. اونجا یکیش آماده پروازه. آره چی میگه رارو؟ اینا میگه خب این زونای دیوایس ها دستگاهی که ما درست میکردیم اوج فناوری ما بودن. ما یک تمدن بسیار پیشرفته ای رو با اونا ساختیم و برای سالهای درازی تونستیم موفق باشیم. اگه تو بتونی استفاده از این زونای دیوایس ها رو توی کارهای خودت استفاده کنی کوست ها و مسیرت آسون تر میشه. اوکی حالا باید خوشگل بزنم. ببین وقتی مسافت طولانی باشه دیگه یه حرکت اونجوری هم میزنه. به همون گفت باید بری سوار اون بشی بری پایین کوه. حالا قرار است که برم اونو سوار شم. ببین مثلا این الان نوع حل معماش اینجوریه. اینو میزنیم جلوی پامون. خب الان نگاه کن اونجا کولد رزیستنس هم تمام بشه. نگاه کن درجه دما اومد یکم آبیه بالاتر ولی چون من کفش پامه دیگه نیازیست غذا بخورم. اینه هلی بدون دیگه اینا بمون دار ساخت تیرم بمون یاد بده خیلی خوبه. یا وینگ هم بهمون داد، کپسول وینگ بهمون داد. بریم پرواز کنیم باش. خب اینم زدیم. این برای چیه؟ حالا معلوم نیست. پایین نمیتونیم بریم اگه بخوایم. نه فقط به سمت بالاست. حالا بچه‌ها می‌خوام بریم یه کار بسیار هیجان انگیز انجام بدیم که من تریلراش می‌دیدم اینو ولی نمی‌فهمیدم چجوری باید کار کنیم باش. این احتمال ما بهش ضربه بزنیم. آره ببین گفته بیا روش وایسا. بریم اون یکی پایینه که آماده پروازه رو ببینیمش. الان میخوایم بریم سمت معبد. بشینم شاید یه قدرتی بهش بزنیم. بسی یه دونه شو همجوری برداریم ببینیمش یه جایی که میتونه پرچه پایین. ببینیم چی میشه. چقدر خفن. ببین قشنگ رعایت هم میکنه قوانین فیزیکو، آیرودینامیک میزنه دیگه مثل خر نمیره پایین. خب فهمیدم. خب اینا الان تو سرپایینه دیگه، چجوری باید سرپایینش کنیم؟ وای بچه چقدر بار اینو باید بندازم بعد بودو هم روش. وای چقدر خفن. آه بعد بشینیم آمو بکنم بشین. او بیبی پرواز زیبا. چرا موسیقی خوشگل نمیزنه؟ واقعا کم بود موسیقی احساس میشه. آمد یه موسیقی میزن که برای اولین بار داریم کار میکنیم. جهت هم بتونیم بهش بدیم. اوره اور گوخ نمیر دقیقا واسه بساطی وسطش بایی سعی میخوایی پاتی پاتی نشه. بیا عقب بیا عقب بیا عقب سرعت میگیره داره. برو پایین برو پایین برو پایین دیگه نمیخوام. خیلی هوشمندانه است. بپر
یس خیلی باحال بود، خیلی باحال بود. این هم معبد زمان. خب بچه ها معبد زمان رو بذاریم برای قسمت بعدی دیگه. واقعا چی بگم دیگه، خیلی حال داره میکنیم باش، واقعا چیز خفنیه. حتما اگه خوشتون میاد به سایت های ایرانی سر بزنید، با شبیه ساز یه نگاهی بهش بندازید اگه بتونید رو پی سی اجراش کنید، که همراه بشید در این سفر خفن. اگر هم نه که من خودم سعی میکنم همه کارها رو انجام بدیم با هم دیگه. الان ما از کجا اومدیم؟ ما از اون بالاه اومدیم، اونا اونجا، ببین از اونجا پرواز کردیم اومدیم. خیلی حالا مرسی که تماشا کردید، تا قسمت بعدی خدافظ.